مؤنثا رو خارج کردیم. باز میایم مذکرون مثلا متأهلون مجردا رو خارج. همینطور میایم ریز میشیم تا به یه چیزی برسیم. اجناس اشیا، یعنی با این 10 تا گزینه که خدمتتون هستیم شما تمام که شد راحت میتونید مزاج ذاتی شخص رو تشخیص بدید. منتها روش داره و کار میخواد. مشقاتون از الان دیگه داره شروع میشه. این 10 تا رو یکی یکی جلو میریم. برگه که خدمتتون دادیم بسم تعالی لازم به ذکر است از آنجایی که ممکن است بر اساس دلایل مختلف افراد دچار غلبه خلط و سوء مزاج باشند. خب خانم این برگاه رو بهشون بدین کلا برم اونجا رد کنیم برم. اگه بیماره ضد غلبش میشه دیگه. خب میگه به دلایل مختلف افراد دچار غلبه خلط و سوء مزاج میشن. خب معمولا انسان ها در این سن بالا چی هن؟ اکثرا غلبه دارن دیگه. اکثرا چی دارن؟ غلبه. خب این غلبه علائمی که داره میاد اون علائم مزاج ذاتی ممکنه چی بپوشونه. چیکار باید کرد؟ میفهمن لذا برای تشخیص مزاج جبلی یک فرد باید حالات و علائم تشخیص مزاج را در سنین پایینتر افراد مورد بررسی. آقا تا 10 سالگی چطور بود وضعیتت؟ موهات چی رنگی بود؟ گرم و سرمات چطور بود؟ اندام چاقی لاغری چطور بود؟ و هر چی که میخوام تو اون 10 تا فاکتوری که قرار بهتون بگیم اون علائم رو سعی کنین تا 10 سالگی بپرسین. چون الان اکثرا چی؟ طرف مزاج ذاتیش صفراست اما الان غلبه بلغم پیدا چاق شده، مثلا تری رطوبت غلبه پیدا کرده، چه دم چه بلغم چاق شده. این پوشونده اونو دیگه. پوستش مثلا سفید بوده بعد اومده رفته یه شغل پیدا همش تو آفتاب بوده سیاه شده. دقت کردین؟ موهاش مثلا فلان رنگ بوده بعد اومده غلبه سردی در مغز ایجاد شده موهاش همه سفید شده. الان نمیشه زیاد چیز کرد. بعد برگردیم به اون سنین. خب میگه اینا چی در سنین پایینتر افراد مورد بررسی قرار گیرد و یکی از بهترین راه‌های آن پرسش از پدر مادر در مورد خصوصیات دوران کودکی است. میگه از پدر مادر سوال کن بچه بودی چطور بودی؟ چاق بودی، لاغر بودی، موهات پرپشت بود، کم پشت بود، نمیدونم عضلاتت چی بود، فلان اینا. میگیم انشالله همه رو میگم. غلبه نه، اینجا دیگه ذهنتون از غلبه خارج کنید. ما الان نکته که میخوام بگم خدمت خیلی مهمه. الان ذهنتون از غلبه خواهیم. فقط ما در عالم یه مزاج بیشتر نمونم ذاتی، یه مزاج بیشتر نمون، اصلا چیزی به نام غلبه وجود نداره فعلا. شما باید ذهنتون رو چی باشه؟ ذات. غلبه نداریم. به طور مثال ممکن است خانمی دارای مزاج جبلی گرم‌تر باشه، یعنی ذاتش چی باشه؟ دم باشه، ولی بعد از بارداری جنین دختر و زایمان به روش سزارین دچار غلبه چی بشه؟ اولا دختر خودش سرده، سزارین هم که چی میشه؟ غلبه بلغم میاره، 7 سال از عمر رو کم میکنه. هر سزارین 7 سال از عمر کم میشه. کسی که 4 تا 7 دیگه زود از 28 سال از این شخص از ویژگی‌های قبل از بارداری خود میتواند پی به مزاج جبلی خود، ویژگی‌های قبل بارداریش، و از ویژگی‌هایی که تغییر کرده است پی به نوع خلطی که به غلبه آن خلط دچار شده است ببرد و بر اساس نوع سوء مزاج تدابیر مربوطه را برای رسیدن به اعتدال انجام دهد. همچنین ممکن است خلطی دارای مزاج متفاوت با مزاج جبلی افراد بر یکی از اعضای بدن غلبه نماید. مثلا طرف مزاج معده‌اش مثلا گرم بوده، بر اثر مصرف بیش از حد سردی‌ها چی شده؟ مزاج سرد شده. حالا چه سودا چه بلغم فرق نمی‌کنه. ممکنه هر عضوی هم هر غلبه‌ای میدن. هر مزاج ذاتی هر غلبه‌ای میتواند بگیرد. غلبه بر اثر چیست؟ تغذیه غلط، رفتار غلط، که اینو در وقت خودش انشالله توضیح خواهیم داد. تغذیه غلط و رفتار، اینا دوتا عامل ایجاد غلبه است. بله، کسی که شبا بیداره غلبه چی پیدا میکنه؟ سودا پیدا میکنه. کسی که روز تابستون همش تو آفتاب راه میره، شغلش این بره تو آفتاب راه بره، این غلبه صفرا پیدا میکنه.
کسی که کارش یه جوری همش استرس داره، دلهره داره، این قلبه سودا پیدا میکنه. کسی کارش نه همش بشینه یه جا، خوش کامپیوتر بشینه همش کار کنه، این بلغم پیدا میکنه. بالاخره فرق میکنه. رفتار خیلی مهمه. کسی فقط سیاه میپوشه، ست میکنه. حتی لاک ناخنش هم چیه؟ رنگ سیاه میخواد ست کنه. معلوم سودا میگیره دیگه. چون کلا لباس تیره غیر از چادر چی میاره؟ سودا میاره. خب مثلا فردی داره مزاج جبلی گرم و خشک که ممکنه داره قلبه بلغم در سر یا معده گرده. فرق نمیکنه. هر مزاج ذاتی هر قلبه‌ای را میتوانند داشته باشند. یه اما داریم اینجا. یه اما داریم. مزاج ذاتی خاصی قلبه همونو زودتر از بقیه مزاج ذاتی ها میگیره. مثال میزنم. ساعت ما کوچیک شد. این شد چی؟ دم، درسته؟ این چی شد؟ صفرا. این چی شد؟ سودا. اینم شد بلغم. خب کسی که مزاج ذاتیش چیه؟ دمه. این قلبه دم رو از بقیه زودتر میگیره. خب قلبه دم رو کی دیرتر از هم میگیره؟ سوداه. زودتر از همه این میگیره. این دوتا مساوی میگیرن. قلبه بلغم رو کدوم مزاج ذاتی زودتر میگیره؟ کسی که ذاتش بلغمه. مثال میزنم. مثلا دو نفر اینجا داریم، یه صفراوی داریم یه بلغمی. یه نفر ذاتش صفرا، یکی ذاتش چیه؟ بلغمه. به هر دو خیار میدیم بخوره. نفر 1 کیلو خیار میخورن. نفری که ذاتش بلغم با یه خیار ممکنه غلبه بگیره، اما اون صفراوی 10 تا خیار بخوره چیزیش نمیشه. برعکس این بلغمی صفراویه، بهشون فلفل میدیم، این یه ذره میخوره بدنش میریزه بیرون. این میبینی یک مثل بعضی هم مثل سبزی میخوره هیچ چیش هم نمیشه، سیر میخوره هیچ چیش نمیشه. نه اینکه هیچ نه، بیش از حد بخوره اینم غلبه ایجاد میشه، منتها دیرتر از این ذات صفرا. دقت کردین؟ ذات سودا غلبه سودا را چی؟ نسبت به سایر ذات‌ها زودتر میگیره و غلبه دم کمترین چی؟ غلبه در معرض کمترین غلبه سوداست، چون خیلی ضد همه دیگه. اینا باز استعداد چیه؟ این 100%، این دوتا 50%، این صفره. نه اینکه صفر باشه، 10%. نه اینکه نگیریم، میگیریم اون تو خیلی دیر. چرا؟ چون ذات چی؟